میگم کار کنید پول در بیارید برای پشتتون یه دیوار بخرید، چون تو این دور و زمونه هیچ کی تکیه‌گاه نمیشه. میگم هیچ وقت از بیپولی خودتون واسه کسی تعریف نکنید. کسی که پول تو جیب شما نمیذاره ولی اعتبار و احترامتون رو از دست میدید. سخته ولی هیچ وقت نذار کسی بفهمه دست و بالت خالیه. رفیقت ناراحت میشه، دشمنت خوشحال. ما تو زندگی برای اینکه به اینجا برسیم صدقه زیاد داریم ولی باج نه. میگم قدر موهای سفیدتون رو بدونید، چون فقط اونا میدونن کجاها چی به شما گذشته.